امروز میخوایم با هم با نرم افزار ادوبی فتوشاپ یه تصویر با رزولوشن پایین و کیفیت بد رو تبدیل کنیم به یه عکس رزولوشن بالا با کیفیت خوب. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین تا این آموزش رو ببینیم. سلام، من نمیر رشیدی هستم. امروز من با آموزش گفتم بهتون اولین کاری که باید بکنیم اینه که ادوبی فتوشاپ رو نصب کنیم که توی صاف 98 داتا یا میتونید دانلودش کنید. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم چون به مشکلات کپی رایت برمیخوریم. بزنیم یه دیگه دانلود میکنیم. آموزش نصب کرکش هم نوشته. بعد اینکه دانلود کردیم وارد نرم افزار میشیم که من نوشتم اینجا شما ادوبی خب اول از همه یه دونه پروژه جدید میسازیم. کاستوم داشته ریت. خب من یه عکسی آماده کردم که تون کیفیتش خیلی بده. میخوام به یه عکس با کیفیت تر تبدیلش کنیم. خب این از عکس ما. اولین کاری که برای بهتر کردن کیفیت عکس کنیم اینه که اینو باید دوتا بکنیم. بالایی رو وارد منوی ایمیج، بعد از اونجا ایمیج سایز، از اونجا رزولوشنشون 3 برابر کنیم هر چقدر که هست. مثلا 300 یا 500. بعد اینکه رزولوشن رو بردیم بالا، از منوی فیلتر به بخش شارپن و اسمارت شارپن میریم. از اونجا یه ذره تنظیمش رو دستکاری میکنیم. تنظیمات خودتون دوست داشتین به نظرتون کیفیت عکس بهتر شده، این ریموو رو بزنید روی گش اند بلو. بعد از دستکاریش کنیم دیگه. کیفیت مطلوبی که دوست داشتین رسیدین، اوکی رو میزنیم. خب انجام شد. من کیفیت عکس رو بردیم بالا. میبینی که خیلی با وقت کرده. درسته خیلی پیکسلاش بذاری کیفیتش معمولی بود، اما خب در واقع خیلی بالاتر رفته. اگر این ویدیو رو دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید. اگر از این سطح ویدیو خوشتون میاد کانال من رو سابسکرایب کنید و اگر نظری در مورد این ویدیو داشتین توی کامنت ها به من بگید. خب ممنون که تا اینجا ویدیو بودین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.